سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه. امروز میخوام براتون اگرول درست کنم. اول من کلمامو از وسط دو نصف میکنم و این نصفه رو دوباره من خوردش میکنم. خیلی ریز من اینو نازک خوردش میکنم. حالا ساقه های کرفسم رو خورد میکنم. حالا هویجم رو رنده میکنم. اول یک کمی روغن زیتون من تو این تابه میریزم، خیلی کم، و بعد گوشت بیف رو یک کمی سرخش میکنم. شما میتونید از میگو و یا اینکه از پرک هم استفاده بکنید، ولی من فقط گوشت بیف استفاده میکنم. حالا من مواد لازمشو بهش اضافه میکنم. 2 قاشق قاشق غذاخوری سس تون، 1 قاشق غذاخوری سوی ساس، یک کمی، خیلی کم، سسمی اویل برای تستش، نمک به اندازه کافی، خیلی کم فلفل سیاه، پودر سیر و پودر پیاز. من اینا رو خوب مخلوط میکنم و بعد بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم، مثل کلم، هویج و کرفس. میذارم تقریبا حدود یه 4-5 دقیقه تقریبا این یک کمی آب کلم و هویج گرفته میشه تو این حرارت و بعد مواد اگرول ما آماده است. من درشو میذارم برای 5 دقیقه میذارم بپزه. حالا مواد من کاملا آماده شده و بعد من اینو میریزم توی کاسه برای یه مدتی کوتاهی، مثل یه 7-8 دقیقه خنک بشه. خیلی مهمه که شما صبر بکنید که این مواد داخل اگرولتون کاملا خنک بشه. به اندازه کافی من مواد میریزم توی این اگرول رپم و بهتون نشون میدم که چجوری میپیچم. من دستام تمیزه، شسته است. خیلی خوب، اینو ببینید در این حد، این قسمت باریکتره، این قسمت بیشتره. اینو من میذارم اینجا، قشنگ اینو میکنم این زیر، یه 2 رول میدم، اینو میارم این طرف و بعد اینو من میرم میپیچم. من از آب استفاده میکنم، شما میتونید از تخم مرغ هم استفاده بکنید. از این موادی که من داشتم در حدود 15 اگرول درست شده.
الان من این اگرولا رو میخوام دیپ فرای بکنم. روغن من باید درجه حرارتش 375 درجه فارنهایت باشه. به به. فکر میکنم 3 تا هم میتونم توی روغن بذارم و اینا خیلی سریع سرخ میشه، چون روغن به اندازه کافی تا بالای این اگرولا اومده. اینه که زیادم لازم نیست که هی من اونو بگردونمش. حالا من یه دونه از این اگرولای خوشمزه رو بخورم ببینم چطور شده. شما میتونین این اگرول رو با سوی ساس یا هر سوسی دیگه که دوست داشته باشین و یا اصلا سس نزنین اینو بخورید. به به، خیلی کرانچیه، خیلی تستیه، واقعا خوشمزه است، یامیه. مرسی که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار تا برنامه آینده.